گوش بکنین داره میاد، گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از مدینه، چشماتونو باز بکنین شاید یه چیزی ببینه. فقط میخوام با این گریه کنم. گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از مدینه، چشماتونو باز بکنین شاید یه چیزی ببینه. صدا میگه امت من، پیغمبر شما منم. چی میگه؟ مهدی من تو غربته، از همتون گله داره، غریبا گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از مدینه، چشماتونو باز بکنین شاید یه چیزی ببینه. صدا میگه امت من، پیغمبر شما منم. مهدی من تو غربته، از همتون گله داره. چرا دل عزیزمو خون میکنید مسلمونا؟ برا ظهور مهدیم چرا نمی کنید دعا؟ مهدی من غصه داره، عزیز من تو انتظار، منتظر دستور حق تا که بیاد با ذوالفقار. غریبم آقا حسینیا، غریبم آقا گوش بکنین داره میاد، گوش بکنین داره میاد. خوشحالونی که گوش کلان این صدا رو میشنوه و جواب میده. گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از تو نجف، لباتونو ببندید و هرگز نباشه هیچ حق. صدا میگه من ولیم، شیر خدا و من علیم. مهدی من غصه داره، از همتون ناراضیه. چرا عزیز دلمو، چرا عزیز دلمو با کاراتون رنجش میدی؟ آشیعه ها با شما ها مهدی رو هی عذاب میدی. مهدی من چاه نداره، دردامو به شاه میگفتم، اما بذارم مهدی به کی درد دل کن؟ غریب آقا، چرا عزیز دلمو با کاراتون رنجش میدین؟ آشیعه ها با شما ها مهدی های عذاب میدین.
مهدی من چاه نداره که درد دل پاش کنه، بین این همه سینه زنا مهدی من یار نداره. مهدی من چاه نداره که درد دل باهاش کنه، مهدی من یار نداره که اونو همراهش کنه. گوش بکنین داره میاد، گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از مدینه، حواستون رو جمع کنین، صاحب اون صدا کیه؟ صدا میگه من فاطمه دختر پیغمبرتون، خوب میدونید که ندارم رضایت از اعمالتون. ای وای فرزند من مثل خودم غریبه و وای بر شما، فرزند من مثل خودم غریبه و وای بر شما. اینطور میخواد که ما باشیم شفیعتون روز جزا. ای سینه زنا من عاشق فرزندم، مهدی هم عاشق منه، خدا نیامرز اونو که قلبشو سخت بزنه. من مادرم او پسرم، طاقت ندارم ببینم مهدی من قصه داره، الهی هیچ وقت نبینم. بکنین داره میاد، بکنین داره میاد، یه صدایی از تو بقی، چشماتونو باز بکنین، چشماتونو باز بکنین، غربت میباره از بقی. صدا میگه من حسنم، صدا میگه من حسنم، سید اهل جنتم، مسلمونا جواب بدید از شما هم در حیرتم، تلخی زهر انتظار به کام مهدی نمونه. شیعه باید کاری کنه تا مهدی تنها نمونه. تلختر از زهریه که، تلختر از زهریه که جگر من کار میکن، تلختر از زهریه که جگر من را پاره کن. دست از آور نداری شاید خدا اشاره کرد. ای وای گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از کربلا، این با غیرت آدم جواب میکنه. دیوونه ها گریه کنید، دیوونه ها گریه کنید با صدای سار خدا. صدا میگه من حسین عاشقا معشوق خدا. آی عاشقا چرا شدی از یاد عشقتون جدا؟ مهدی من منتقمه، خون من و مادرمه، هر روز نگاهشو دوخته بر پیرهن پاره من.
روشن صدای حق وقت ظهور به گوش مهدی نرسه، از خونی که از پیرنم میریزه و جاری میشه. وقتی که صدای حق برسه چی میشه؟ عزیز من میفهمه که لحظه موعود رسیده، با ذوالفقار و ذوالجلال میره به مکه مدینه. حسینی یا حسینه با دل که سرشار از خونه، چرا برای پسرش کسی دعا نمیخونه؟ گوش بکنین داره میاد، گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از کربلا، دستاتونو پنهان کنین از شرم ساقی خدا. ساقی میگه عباس منم، ساقی تشنگان منم، غیرتتون کجا شما؟ استاد عاشقان منم، چرا عزیز مادرم تنهاست و یاری نداره؟ شیعه ها پس چی شد وفا؟ حال شما گریه داره. ندارم ولی چشام رو به سوی لطف خدا، تا عزیزم مهدی از این غربت و غم بشه جدا. آی بیبی گوش بکنین داره میاد، یه صدایی از سوریه، خوب گوش کنین این صدای استگل دادگیه. صدا میگه من زینبم، عمه مهدیم منم. صدا میگه من زینبم، عمه مهدیم منم. خوام که وقتی اون میاد یکی مثال من باشه، عاشقونه دل بیاره، خود به حاشری شکم باشه. سینه سپر کنه جلو، سینه سپر کنه جلو، دشمنای مهدی من. گوش بکنین داره میاد صدایی از مشهدمون، گوش بکنین داره میاد صدایی از مشهدمون. ولی نعمت ماها آبروی ایرانی، صدا میگه رضا منم، غریب غربا منم، اما برای غربت مهدی خود گریه کنم، اما برای غربت مهدی خود گریه